شغل‌های عجیب و باور نکردنی بازیگران ایرانی در خارج از ایران. در ادامه با من همراه باشید تا به شغل‌های بازیگران ایرانی که روزگاری در ایران معروف و محبوب بودند و الان مهاجرت کردند بپردازیم. سلام رفقا، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از کانال خودتون. امروز قراره با هم بریم سراغ یکی از عجیبترین موضوعاتی که تا حالا توی کانالمون داشتیم. شغل‌های باور نکردنی بازیگرانی که مهاجرت کردند. خیلی از ستاره‌های سینما و تلویزیون که یک روزی هممون با نقش‌هاشون خاطره داشتیم، حالا دیگه بازیگر نیستن. شاید باورت نشه، ولی بعضیاشون راننده آمبولانس شدن، بعضیا تاکسی اینترنتی و بعضی هم تو کلاس‌های آموزش بازیگری درس میدن. حتما لایک کن که بریم سراغ یکی از این داستان‌های عجیب ولی واقعی. فریبرز عرب‌نیا، از مختارنامه تا آمبولانس. فریبرز عرب‌نیا که با مختارنامه به اوج رسید، الان توی کانادا راننده آمبولانسه. خودش توی مصاحبه گفته که از شغلش راضیه و دنبال آرامشه. ارجنگ امیرفضلی، لبخندهای قدیمی، تاکسی امروزی. اون بازیگر طنز محبوب که کلی خاطره باهاش داریم، حالا راننده تاکسی اینترنتیه. یه ویدیو ازش منتشر شد که گفت گذران زندگی خیلی آسون نیست. سحر قریشی، حاشیه تا تجارت. بعد از مهاجرت به ترکیه و دبی و کلی حاشیه با امیر تتلو، حالا مشاور املاک شده. از بازیگری فاصله گرفته و وارد دنیای خرید و فروش ملک شده. حمید فرخ‌نژاد، ستاره‌ای در غربت، مهاجرت به آمریکا، اجرای نمایش ناموفق و حالا بیشتر توی کنسرت ها پیدا میشه. ویشکا آسایش، بازیگر متفاوت، در آرامش فرانسه در پاریس زندگی میکنه ولی علاقه‌ای به جلوی دوربین بودن نشون نداده. برزو ارجمند و احسان کرمی، تئاتر و تفریح در آمریکا. تئاتر اجرا کردن ولی موفق نشدن. الان بیشتر در کنسرت ها دیده میشن تا صحنه تئاتر. مهناز افشار، از سینما تا مدلینگ و داوری در آلمان میکنه و داور مسابقه پرشیا گات تالنت بود ولی بازیگری رو ول کرده. لیلی رشیدی، قصه گو برای کودکان در دبی، کارگاه‌های نمایشی کودک برگزار میکنه مثل خاله‌اش مرضیه برومند ولی توی دبی. اگه تا اینجا شوکه شدی تو کامنت بهم بگو از شغل کدوم بازیگر بیشتر تعجب کردی. شبنم فرشادجو، وفادار به تئاتر حتی در کانادا، کلاس‌های بازیگری برگزار میکنه و هنوزم عاشق تئاتره ولی دیگه خبری ازش توی سریال ها نیست. روناک یونسی، سکوت کامل در کانادا، سالهاست در هیچ پروژه‌ای حضور نداشته، بازیگری رو به کلی کنار گذاشته. بازیگری شاید شغل رویایی خیلی ها باشه ولی این ویدیو نشون میده که حتی ستاره ها هم همیشه روی فرش قرمز باقی نمیمونن. مهاجرت میتونه مسیر زندگی هر کسی رو تغییر بده. ممنونم که تا پایان این ویدیو همراه من بودید و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید.